سلام به شما. خیلی وقتا پیش میاد حس میکنیم انگار توی دور باطل گیر کردیم، نه؟ همون عادتها، همون فکرها. آره، دقیقاً. امروز میخوایم یه نگاه عمیق‌تر بندازیم به ایده های دکتر جو دیسپنزا تو کتاب شکستن عادتهای کهنه که تیم رویال مایندن ترجمهش کرده. کتاب جالبیه. آره، میخوایم ببینیم این نگاهش که خب یکم عصب شناسی داره، یکم هم ایده های کوانتومی، چطور توضیح میده که چرا گاهی تغییر انقدر سخته و چطور میشه واقعاً این الگوها رو شکست. خب نقطه شروع خوبیه. دیسپنزا خیلی روی این تاکید داره که مغز ما پلاستیکه، یعنی قابلیت تغییر داره، مثل خمیربازی میمونه، نه یه تیکه سنگ. افکار ما، تجربیات ما مدام دارن شکلش میدن. انعطاف پذیری مغز. خب اینو شنیدیم، ولی اون بخش کوانتومیش چیه؟ میگه واقعیت بیشتر انرژیه؟ آره، ببین اینجاش یکم متفاوته. مدل کوانتومی میگه اگه خیلی خیلی زوم کنیم رو ماده، میبینیم بیشترش فضای خالی و انرژی. اتما میدونی 99 درصدش هیچی نیست. هیچی، یعنی انرژی و پتانسیل. دقیقاً. یه دریایی از احتمالاته که منتظر یه مشاهده‌گر، یعنی شما، با تمرکز و آگاهی روش اثر بذاره. یعنی ذهن من که اونم انرژیه میتونه روی این میدان کوانتومی اثر بذاره و یه جورایی واقعیت رو خلق کنه؟ یه جورایی آره. این ایده اصلیه که از فیزیک کوانتوم میگیره. توجه شما، تمرکز شما، انرژی رو به سمت یه احتمال خاص هدایت میکنه و کمک میکنه اون تجربه شکل بگیره. جالبه. خب حالا این ایده بزرگ کوانتومی چطور به عادتهای روزمره مثل نگرانی دائمی یا چک کردن گوشی ربط پیدا میکنه؟ گفتی به ذهن و بدن وصلش میکنه. آها، دقیقاً. اینجا میرسیم به یه چرخه مهم. فکر کن. شما به یه مشکل فکر میکنی. این فکر باعث میشه مغزت یه سری مواد شیمیایی مثل نوروترانسمیترها آزاد کنه. خب این مواد میرن تو بدن و باعث میشن یه حسی پیدا کنیم. مثلا حس اضطراب یا نگرانی. اوکی، پس فکر باعث حس میشه. بعد این حس اضطراب خودش دوباره باعث میشه افکار نگران کننده بیشتری بیان تو ذهنت. یه دور باطل شکل میگیره. فکر به حس، حس به فکر. یه چرخه معیوب. دقیقاً. و اگه این چرخه هی تکرار بشه، مغز و بدن به این حالت عادت میکنن. یعنی چی؟ یعنی بدن به لحاظ شیمیایی به اون حس، مثلا اضطراب، وابسته میشه. وایسه ببینم، یعنی بدن من میتونه به حس اضطراب معتاد بشه؟ این دیگه خیلی عجیبه. راستش دیسپنزا همین رو میگه. بدن میتونه بشه مثل ذهن ناخودآگاه. اونقدر اون حالت شیمیایی تکرار شده که بدن خودش دیگه دنبال اون حسه میگرده. یعنی بدن خودش اون حس رو میخواد و ذهن رو هل میده سمت افکاری که اون حس رو تولید کنن؟ آره دیگه. میگه انگار خدمتکار بدن ارباب ذهن شده. بدن اون حس آشنا رو طلب میکنه. حتی اگه حس خوبی نباشه، فقط چون آشناست. پس راه فرارش چیه؟ چطور از دست این بدن معتاد به حسای قدیمی خلاص شیم؟ خب دیسپنزا میگه باید از 3 چیز فراتر رفت. محیط، بدن و زمان. یعنی چی؟ یعنی از جاهایی که یادآور اون عادتن، از بدنی که اون حس رو میخواد و از فکر کردن مدام به گذشته یا آینده بر اساس گذشته فراتر رفتن. یعنی چی کار کنیم دقیقاً؟ یعنی باید یاد بگیریم حالت درونیمون، افکار و احساساتمون رو عوض کنیم قبل از اینکه دنیای بیرون چیزی نشون بده. باید از نتیجه جلوتر باشیم. چطوری؟ اینجاست که لوب پیشانی مغز میاد وسط، همون که کمک میکنه خودمون رو ببینیم. آفرین. لوب پیشانی به ما توانایی فراشناخت میده. یعنی میتونیم افکار و احساساتمون رو انگار از بیرون نگاه کنیم، مشاهدهشون کنیم، بدون اینکه درگیرشون بشیم. بعد آگاهانه تصمیم بگیریم. نه، من دیگه این فکر یا حس رو ادامه نمیدم و به جاش یه فکر و حس جدید رو انتخاب کنیم. دقیقاً. و اینجا فقط فکر کردن کافی نیست. دیسپنزا روی ترکیب نیت واضح، فکر، با یه احساس متعالی تاکید داره. احساس متعالی یعنی چی؟ یعنی حسایی مثل قدردانی، شادی، عشق، هیجان برای اون آینده‌ای که میخوای قبل از اینکه اتفاق بیفته.
انگار همین الان داریش و براش شکرگزاری میکنی. این ترکیب فکر و حس یه سیگنال قوی به اون میدان کوانتومی میفرسته. این سخته ها، شکرگزاری برای چیزی که هنوز نداری. آره، اولش سخته، تمرین میخواد و ابزار اصلی دیسپنزا برای این تمرین مراقبه است. چطور کمک میکنه؟ ببین، مراقبه کمک میکنه از اون حالت ذهنی بیداری و هوشیار که با امواج مغزی بتا مشخص میشه و خیلی وقتا پر از تحلیل و نگرانیه، بریم به حالتهای آرومتر، یعنی آلفا و تتا. آلفا و تتا، حالتهای آرومتر مغز. درسته. تو این حالتها در ورودی به سیستم عامل ناخودآگاه بازتره. مثل اینه که صدای بلند دنیای بیرون کم میشه و میتونی صدای درونتو بهتر بشنوی. میتونی اون برنامه‌های قدیمی ناخودآگاه رو ببینی. پس اول با مراقبه آگاه میشیم از اون برنامه‌های اتوماتیک و حس‌های تکراری. آره، اول آگاهی، بعد از اون خود قدیمی که با اون برنامه‌ها تعریف میشه فاصله میگیری و بعد آگاهانه شروع میکنی به ساختن خود جدید. چطوری با تمرین کردن اون فکر و حس جدید توی مراقبه؟ دقیقاً، اونقدر اون حالت جدید، فکر و حس، آینده دلخواه رو تمرین میکنی که مغزت مسیرهای عصبیشو بسازه و بدنت هم به اون حالت شیمیایی جدید عادت کنه. هدف اینه که اون حالت جدید بشه حالت طبیعی و ناخودآگاهت. پس کل ماجرا اینه که قدرت تغییر واقعیتمون از تغییر دنیای درونیمون شروع میشه. باید آگاه بشیم از الگوهای کهنه و آگاهانه یه مسیر جدید بسازیم. خلاصش همینه. البته کار ساده ای نیست، نیاز به تلاش آگاهانه، تکرار و یه جورایی تسلیم شدن به فرایند داره. یعنی رها کردن نگرانی درباره اینکه کی و چطور نتیجه میاد. خب، و یه فکر نهایی برای شما که گوش میدید. با توجه به اینکه بدن ممکنه به حسای آشنا حتی اگه ناخوشایند باشن عادت کنه، کدوم احساس تکراری تو زندگی شما هست که شاید وقتشه فقط شروع کنید به مشاهده کردنش، بدون قضاوت، فقط آگاه شدن. شاید همین قدم اول باشه برای شکستن یه عادت کهنه.